5 کاغذ قیچی 2 5 کاغذ قیچی سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع سنه یعنی سن کاغذ قیچی عجب بردیدم میاد فیلم افجه سن قیچی سن کاغذ قیچی یک سن کاغذ قیچی 2 سن کاغذ قیچی سن کاغذ قیچی نه کاغذ قیچی 2 1 سن کاغذ قیچی 3 1 پس این همش مورد ما بوش من دست با بوش به سطحاشون بیاشم وای چه باختی ولی بیا مکو ساشا بزن نه سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. حالا متاسفانه به خاطر مصرف داروها کلا تنظیم خوابم به هم ریخته. الانم داخل ماشین خواب بودم، آقای اسحاقی راننده بود، منو بیدار چه گفته دوباره دارن خونه های چه کانال یوتیوب دارن رو خراب میکنن و الانم چه داشتم خودم نگاه کردم دیدم بله حقیقت داره و دارن خراب میکنن و شما هم این ببینین حرکت رو. مثلا رفتن از اونجا شروع به تخریب کردن و این چه حالا چند نفری هم خودشون دست به تخریب زدن که خونه هاشون رو خودشون خراب کنن. ببینم کجاست. و وقتی میدونین اینجا منابع ملی هستش چرا میایین ساخت ساز میکنین؟ حیف این طبیعت نیست به خدا. متاسفانه حسابمو دوباره مسدود کردن و اومدم داخل بانک ببینم میتونم بازم دوباره حسابو آزاد کنم یا نه، ولی فکر نکنم. دوستان هر کاری کردم متاسفانه حسابمو آزاد نکردم و گفتن این مبلغ پول واقعا زیاده و تا اون شخصی که وام گرفته بدهی خودش رو تسلیم نکنه ما حسابای تو رو باز نمی‌کنیم. و زنگم زدم به اون شخص جواب تماس من رو هم نداد و واقعا از این قضیه ناراحت شدم و بیشتر اعصابم خورد شد. حداقل جواب میداد، میگفت یه چند روز به من مهلت بده تا بدهیمو صاف کنم و الان پول ندارم. ولی این چه به من بی احترامی میکنه و جواب تماس منو نمیده بیشتر ناراحتم میکنه و عصبانی ترم. حالا ابوالفضل اومده داخل خیاطی تا شلوارشو
کنی نمیدونم تنج کنی از این جور چیز شما مزاحه باشه داخل منطقه لرد بزرگ کلی هم داخل کشوری هم خیاط مردمی داریم هم خیاط زنانه داریم یه لحظه پیرن خوشگلی ببینیم دیگه بیا آمران خب سرد خیلی دوستش داشتم بکن برش کن بردنش کن بسیار بردنش کافه پارک برف نشسته رو کوه بس اون خانم دوباره همون جای همیشگی نشسته هر روز همینی شیره کار دستی درسته کنه انگلیسی کنه اصلا چیکار بکنه معلوم نیست معلومه خیلی باسواده خیلی حوصله دارم انگلیسیش هم واقعا عالی کتابی که من دستش دیدم اصلا واقعا بریم تش بشینیم صحبت کنیم باش سلام دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه یه مسئله جالب پیش اومده ولی خب قبل از این که اون جریان رو اون داستان رو واسهتون بگم باید ذکر کنم که داخل شهرستان لردگان چند طایفه هستن که در حال رقابت با همدیگه هستن هم از نظر اقتصادی و هم از نظر سطح سواد و دانش که طایفه حسین پور هم یکی از این طایفه های قدرتمند داخل منطقه هستش و با وجود یوتیوب از نظر اقتصادی یک پیشرفت قابل توجهی داشتن و از این رو نسبت به سایر طایفه ها
برتری نسبی به دست آوردن. و همونطور که میدونی من قبلا داخل ویدیوها بر ضد کانال های عشایری صحبت کردم و طایفه حسین پور رو متهم به دروغگویی و فریبکاری کردم. البته همه اونها رو نه، بلکه تعدادی از اونها رو. و از این رو امروز چند نفری با من تماس گرفتن که نمیتونم حالا اسم اونها رو بیارم. گفتن که تو باید بری فامیلی تو عوض کنی و از طایفه حسین پور خودت رو بکشی کنار. یه جورای من در بین طایفه حسین پور، یعنی طایفه خودم، یک آدم بسیار منفوری شدم. ولی خب من یک معلمم و رسالتم آموزش دادن و صداقت هستش و نمیتونم دروغی بگم و یا دروغی رو تحمل کنم. وقتی میبینم که یک چیزی رو به نمایش عموم میگذارن که واقعا حقیقت نداره و باعث آبروریزی منطقه میشه، نمیتونستم جلوی خودم رو بگیرم و شروع به انتقاد از اونا کردم. ولی خب طایفه حسین پور منو به عنوان دشمن خودشون فعلا حساب کردن و فکر میکنن که من دارم با سایر طایفه ها همکاری میکنم و از اونا پول گرفتم که طایفه حسین پور از نظر اقتصادی پیشرفت آنچنانی نداشته باشه. ولی خب واقعا این گونه نیست و میتونم حساب بانکیمو هم به شما دوستان عزیز و هم به طایفه حسین پور نشون بدم. ولی خب اینو هم بهتون بگم، کسانی که به من زنگ زدین و خواستار عوض شدن فامیلی من رو کرده بودین، انسان بودن به اسم یا فامیلی نیست، بلکه به ذات آدمیه، بلکه به صادق بودن و اینکه از احساسات دیگران سوء استفاده نکن. امیدوارم که این حسادت و این تنفر بیجا که از من دارین یه روز برطرف بشه و روزی برسه که متوجه بشین که من چرا این کارها رو انجام میدادم. ویدیوهایی که شماها دارید ضبط میکنید به مرور زمان باعث ناهنجاری بین مردم منطقه، مخصوصا طایفه حسین پور میشه که در حال حاضر هم میتونید آثارش رو ببینید. واقعا جای تأسف داره که یک نفر که دلسوز منطقه هست متهم به رشوه گرفتن و این بشه که داره به سایر افراد حسودی میکنه. من آرزومه که هم طایفه حسین پور و هم کل منطقه لردگون هم از نظر اقتصادی و هم از نظر فرهنگی پیشرفت زیادی رو داشته باشن. پیشرفت جامعه باعث پیشرفت منم میشه. کاش به این درک برست. حالا میخوام برم خونه خواهرم. حالا چند باری هم زنگ زده که پتو دوشش تو بیا تا من بشورم و واقعا نمیدونم چه کار کنم، ولی خب زیاد اصرار کرده و شاید وقتی رفتم اونجا خودم هم پتو هم دوشک رو بشورم.
خوشحال میشم با من همراه باشید. مثل تو دوست داشتن و تو هر فلک نیستم بگم، اما رو راستم و قلبم کف دستم هست. من تو ظاهر تلخم اما تو دلم من هست. نفس تو که نیستی این هوا هست، منو در بیار از این. تازه رسیدم خونه خواهرم و بچه ها خوابن، ولی خب من زنگ زدم حدود نیم ساعت پیش، گفت بیدارن، به خاطر همینم اومدن. و این که آبشون هم قطع شده. فعلا دوشه چوپتو رو میذارم همینجا تا پس فردا چه نوبتشونه چه آب بیاد. الان واسم شام درست کردم، آماده. حالا منتظر واسه آب بیاد دوباره بشونه. دوستان واقعا ناراحت شدم. حالا رفتم خونه خواهرم و متوجه شدم، فهمیدم که خواهرم بیمار شده و واقعا نمیدونم چی بگم. با این چه بیمار بود بازم نگران من بود و حتی واسه من شام نگه داشته بود. شاید زیباترین عشق خواهر و برادر واقعا. امیدوارم که بتونم روزی این کمش‌هاشو جبران کنم. و این چیزی هم که داریم مشاهده میکنید و رفت روباه بود. روباه سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. خب وقتی رفتم خونه خواهرم و فهمیدم که خواهرم بیمار شده واقعا ناراحت شدم و اصرار کردم که او رو به بیمارستان ببرم، ولی خب گفت عصر. رفتم پیش پزشک و مقداری دارو بهش داده و کم کم داره حالش بهتر میشه. و برای اینکه اذیت نشه زیاد مزاحمش نشدم و حدود 1 ساعتی بود فکر کنم اونجا موندم و یکی از پتوها رو شستم و برگشتم خونه. حالا در مسیرم چند نفر بهم زنگ زدن و حالا تهدید کردن. به خاطر همین من از کل مسیر یک پخش زنده گذاشتم که یک مدرکی از اونا داشته باشم در صورت وقوع جرم و اینکه بخوام واسه من دردسر درست کنم. که بعد از اینکه سعی و سالم به خونه رسیدم اون پخش زنده رو حذف کردم، چون آهنگ‌هایی رو داخل ماشین پلی کرده بودم که کپی رایت می‌خوردم و این برای کانال خوب نبود. امیدوارم که خواهرم هرچه زودتر سلامتیشو کامل به دست بیاره و دوباره از همه شما بی نهایت تشکر میکنم و امیدوارم که بتونم این کمک ها و حمایت های شما رو جبران کنم.
حدود نیم ساعت پیش بود که در کانال چند تا عکس آپلود کردم که ازتون خواستم در مورد این که کدوم عکس رو بذارم پروفایل از شما نظر بخوام. و بعد از بررسی و این که ببینم کدوم عکس بیشترین رأی آورده، حتما اون عکس رو به عنوان پروفایل جدید کانال انتخاب میکنم. برسیم به سوالات شما. آقای عمران، من چطور میتوانم آن لباسهایی را که شما دارید که زنان شما آن لباسهای محلی را در آن میدوزند تهیه کنم؟ خب دوست عزیز، برای اینکه این لباس ها رو تهیه کنید باید خیاط سایز شما رو اندازه بگیره و متناسب با وزن، قد و سایر ویژگی ها براتون یک لباس مناسب بدوزه. میتونید این مشخصات رو واسه من ارسال کنید و من این مشخصات رو به خیاط بدم و براتون ارسال کنم. چرا آیت الله خمینی عمامه سیاه بر سر داشت؟ آخوندهای همون آیت الله ها داخل ایران دو نوع عمامه بر سر میذارن، یکی سیاه و یکی هم سفید. سیاه ها رو کسانی بر سر میذارن که از نسل حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم هستن و افراد دیگه که عمامه سفید رنگ دارن کسانی هستن که در حوزه علمیه مشغول به تدریس شدن و هیچ رابطه‌ای با حضرت محمد ندارن و از این رو این امامه ها به رنگ سیاه و سفید هستن که مشخص کنن کدوم یکی از اینها از نسل حضرت محمد هستن. دوست عزیزی نوشته آیا مسیحیان هم نمیتوانند الکل مصرف کنند؟ در ملأ عام نمیتونن مصرف کنند چون قانون جمهوری اسلامی ایران خوردن الکل و مشروبات الکلی رو ممنوع کرده و این در دین اسلام هم خوردن مشروبات الکلی حرام هست. ولی خب مسیحیان عزیز میتونن داخل ایران در خونه هاشون از مشروبات الکلی استفاده کنن. بازی مافیا چیست؟ بازی مافیا یکی از بازی‌های جذاب روانشناسی هستش که در اون چندین نفر شرکت میکنن. فکر کنید 10 نفر بازیکن داریم، از این 10 نفر 7 نفر شهروند هستن و 3 نفر از اونها مافیا. مافیاها همدیگر رو میشناسن ولی شهروندها همدیگر رو نمیشناسن و باید با فکت و استدلال مافیاها رو شناسایی کنن که واقعا یک بازی بسیار جذابی هستش و پیشنهاد میدم که با خانوادتون این بازی رو انجام بدید چون هم تمرکز شنیداری، بینایی و سایر حواس رو واقعا درگیر میکنه و این به ذهنیت کمک بسیار زیادی انجام میده.
یکی از دوستان عزیز ایرانی نوشته لطفاً راجع به مشروبات الکلی تقلب و مواد مخدر تقلبی که در ایران هست صحبت کن. دوست عزیزمون درست میگن. متاسفانه هر سال تعداد زیادی از جوانهای ایران به خاطر مصرف مشروبات الکلی تقلبی و مواد مخدر میمیرن که واقعا جای تأسف داره و این مشروبات الکلی اگر باعث مرگ اونا نشن باعث میشن که بینایی خودشون رو از دست بدن، چون داخل این مشروبات الکلی از عذرهایی استفاده میکنن که برای سلامتی انسانها مضر هست. کنجکاو هستم که یک بز در ایران چقدر میارزد. الان قیمت یک بز رو دقیقا بهتون میگم. اپلیکیشن دیوار اپلیکیشنی هستش که در ایران حالا معروفه و در اون مردم میتونن اجناس خودشون رو خرید و فروش کنن. مثلا نوشته بز 10 میلیون تومان، میش زایده بره بز 40 میلیون تومان، و این که 19 تا بز چه سوال کردین قیمتشون چقدر میشه، حد اکثر 200 میلیون تومان قیمت داره. چرا پدر و مادر عروس جهیزیه میخرند؟ دوستان حالا داخل شهرهای بزرگ جهیزیه بر عهده خانواده عروس هست و این به خاطر حالا شرایط آینده هستش که اگر خدایی نکرده منجر به طلاق بشه بتونن از وسایل استفاده کنن و وسایل اون خونه رو کامل به دختر بدن. ولی در منطقه عشایر حدود نصف بیشتر پول جهیزیه رو پسر میده. لطفاً بفرمایید قیمت کیسه آرد شما به دلار چقدر است؟ خب داخل ایران تعدادی از محصولات دو نوع قیمت دارن، یکی قیمت به صورت آزاد و دیگری به صورت سهمیه‌ای یا دولتی هستش. قیمت سهمیه‌ای یا دولتی آرد در ایران حدود 40,000 تومان هستش و قیمت آرد در بازارهای آزاد و اینکه به صورت آزاد بخواید یک کیسه آرد رو خریداری کنیم حدود 400,000 تومان قیمت داره. چرا کشور ایران از زنان دارای فرزند در برابر شوهران ظالم محافظت نمی کند؟ این واقعیت نداره. حالا من دوباره بهتون میگم فری به سایر افراد، رسانه ها و سایر کانال ها رو نخورید. دوست عزیزی نوشته آیا در ایران قاضی زن هم وجود دارد؟ که واقعا یک سوال بسیار خوب و
جالبی هستش. بله در ایران با این شاید باور نکنید ولی در ایران قاضی زن هم وجود داره و شاید باور نکنید تعدادی از مردم ایران هم نمیدونن که در ایران قاضی زن وجود داره. 1 دلار معادل چند تومان است؟ به خاطر تورم زیاد و اینکه هر روز تورم در کشور من بیشتر میشه، قیمت دلار هر ثانیه یا بگم هر روز تغییر میکنه و قیمت در حال حاضر دلار معادل 83,000 تومان هستش. آیا این همه نظافت را به این دلیل انجام میدهید که به زودی بیرون میروید؟ خیر، من تا حدود چند ماه دیگه با صاحبخونه قرارداد دارم و فعلا همینجا موندگار هست. فقط چون حس کردم خونه زیاد کثیف شده، تصمیم گرفتم خونه رو تمیز کنم. لطفاً به من بگو چرا اشایر همان چیزی را میخورن که تنوع ندارن، مثل این که پول دارن خانه بسازن یا کلاهبرداری است. دوستان واقعاً حالا تعدادی از کانال‌های اشعاری اینقدر پول دارن، اینقدر ثروتمند هستن که واقعا نمیتونیم ثروت اونها رو اندازه گیری کنیم و حالا غذاهایی رو هم که به شما دوستان عزیز نشون میدن به خاطر اینه که از احساسات شما دوستان عزیز سوء استفاده کنن. شما فقط مرغ میخورید، چرا گوشت گاو یا خوک نمیخورید؟ همونطور که گفتم شرایط اقتصادی ایران واقعا بده و گوشت گاو در ایران گرونه و اینکه گوشت خوک در ایران استفاده‌ای نداره در بین مسلمانان، چون در اسلام خوردن گوشت خوک حرامه. چرا ماهی یا میگو مصرف نمی کنید؟ چون خاطره بدی از ماهی دارم و باعث شد یک روز بسیار بدی رو داشته باشم بعد از خوردن ماهی حدود چند سال پیش. به خاطر همین کمتر از ماهی استفاده میکنم یا اصلا از ماهی استفاده نمیکنم و میگو تا به حال استفاده نکردم ولی خب میترسم استفاده کنم چون شکل ظاهری خوبی نداره. آیا می توانید چیزی در مورد کانال ساحل به من بگویید؟ بابازاده ادعا می کند که همسرش در یک تصادف رانندگی فوت کرده است. بله، حدود متاسفانه چند ماه پیش در یک سانحه همسر آقای بابازاده فوت می کند. آیا وقتی اشیاء خرید می کنند آیا همیشه از مغازه‌دار تخفیف می خواهند؟ یه چیز جالبی رو واسهتون بگم. مردم شهرستان لرگان یعنی مغازه‌دارها وقتی می بینن یک نفر کانال یوتیوب داره و درآمد خوبی از این کانال به دست آورده، قیمت بالاتری رو به مشتری میدن و این تخفیف دادن هم جایز نیست. یعنی
از قیمت معمولی حتی اضافه تر هم میگیرن. شما گفتید در ایران سیاه پوستان وجود دارند. آیا ایرانی ها با آنها بد رفتار می کنند یا به این دلیل آنها به مناطق جنوبی تبعید شدند؟ آیا اکثر ایرانیان نجات پرست هستند؟ خیر دوست عزیز، داخل ایران به رنگ پوست اهمیتی نمیدن. سفید باشن، سیاه باشن، سبزه باشن، زرد باشن، همه ما به همدیگه احترام میذاریم و واقعا کنار هم مردمان خوبی رو تشکیل دادیم و به همدیگه احترام میذاریم. داخل ایران انواع اقوام وجود داره و این چه نژاد پرستانه بخوایم برخورد کنیم در ایران صحت نداره. آیا شما دخترها و پسرها می توانید در یک بار دور همزم شوید، صحبت کنید، به موسیقی گوش دهید و با هم آشنا شوید؟ بله میتونید. اگر حالا داخل این استماع از مشروبات الکلی استفاده نکنیم و شونات اسلامی رو رعایت کنیم ایرادی نداریم. حتی تورهایی هستن، تورهای گردشگری که دخترها و پسرها با هم یک اکیبی رو تشکیل میدن و به سایر مناطق گردشگری ایران یا حتی خارج از کشور سفر میکنن. سوال متوجه نشدم. این هم متوجه نشدم. عمران چقدر درآمد داری؟ به من جواب میدی؟ بله بهت من جواب میدم. چون من چیزی واسه مخفی کردن ندارم. درآمد من از معلمی حدود 9 میلیون، تقریبا 9 میلیون تومان هستش چه معادل 109 دلار فکر کنم میشه. و درآمد ماهیانه من از یوتیوب حدود 30 تومانی هست. چون به غیر از من حالا چند تا از دانش آموزان هستن که متاسفانه وضعیت مالی خوبی ندارن و بخشی از درآمد رو اختصاص دادن به اون دانش آموزان، بخشی رو اختصاص دادن به مدرسه، بخشی رو اختصاص دادن به ابوالفضل و نیما. از این جهت حدود 30 میلیون تقریبا برای من باقی میمونه که واقعا راضیم. نسبت به حقوق معلمی 3 برابر هستش. نام درست شهر محل زندگی شما بوشهر است؟ خیر، محل زندگی من لردگانه و شهر بوشهر یکی از شهرهای جنوبی ایران هست و من حدود 2 سال داخل دانشگاه خلیج فارس بوشهر تحصیل کردم در رشته روانشناسی. خب دوستان، امیدوارم تا این موقع یعنی هر کدوم شما هستید و خدا
که همچنان از این خانواده من